أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت خلیفة المسیح الخامس سید امام میرزا مسرور احمد نصره الله فرمودند: غزوه‌ای که امروز در مورد آن صحبت خواهم کرد سریه حضرت منذر بن عمر یا سریه بئر المعونه نام دارد. این حادثه فجیع نیز در سال 4 پس از هجرت رخ داد. به گفته برخی این سریه قبل از سریه رجیع و به اعتقاد برخی بعد از حادثه رجیع صورت گرفته است. این واقعه نیز مانند سریه رجیع وحشتناکترین نمونه از خیانت و وحشیگری دشمن است. این سریه به سریه بئر المعونه معروف است. بئر المعونه چاهی بود از مکه به مدینه در ناحیه قبیله بنی سلیمان و نام محل نیز همین بود. به همین دلیل به سریه بئر المعونه معروف شده است. رهبر این سریه حضرت منذر بن عمر بود و از این رو سریه حضرت منذر بن عمر نیز نامیده می شود. علاوه بر این به آن سریه القرى نیز می گویند. تمام اصحابی که عازم سریه بئر المعونه شدند جوان بودند و چون قاری قرآن بودند مردم به آنها سریه القرى می گفتند. حضرت میرزا بشیر احمد صاحب رضی الله عنه در رابطه با پیشینه این سریه می نویسد: این قبایل سلیم و غطفان در منطقه مرکزی عربستان در جای بلند نجد ساکن بودند و با قریش مکه علیه مسلمانان متحد شده بودند. شرارت این قبایل شیطان صفت به تدریج رو به افزایش بود و دشمن شدید اسلام بودند. بدین ترتیب در روزهایی که اینک شرح می دهیم شخصی به نام ابو براءه عامری که از رؤسای قبیله واقع در مرکز عربستان معروف به بنی عامر بود خود را به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رساند تا او را ملاقات کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیام اسلام را بسیار ملایم و مهربانانه به او ابلاغ کردند و در ابتدا نیز با علاقه و توجه به خطاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گوش داد، اما اسلام را نپذیرفت. هرچند نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اظهار مسلمانی کرد و گفت چند تن از اصحاب را با من به نجد بفرستید تا به آنجا سفر کنند و پیام اسلام را به مردم نجد برسانند. من مطمئن هستم که مردم نجد پیام شما را رد نمی کنند. چون ابو براءه رئیس قبیله و مردی با نفوذ بود پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پذیرفتند و گروهی از اصحاب را به سوی نجد فرستادند. این روایتی است که در تاریخ نقل شده است. در بخاری نقل شده است که عده‌ای از قبایل رعل و زکوان و غیره که از شاخه‌های قبیله معروف بنی سلیم بودند به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمدند و ادعای اسلام کردند. سپس درخواست کردند که چند نفر به همراه آنان اعزام شوند تا آنان را در برابر افراد قومشان که دشمن اسلام بودند کمک کنند. در مورد ماهیت کمک آنها چه مبلغی و چه نظامی توضیح داده نشده است. بر این اساس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این گروه را اعزام فرمودند. اما متاسفانه در خصوص جزئیات بئر المعونه، حتی جزئیاتی که در بخاری نقل شده،
تا حدی در هم آمیخته شده است که به همین دلیل نمیتوان تمام حقایق مربوطه را به طور کامل شناسایی کرد. به هر حال آنچه مسلم است این است که در این مناسبت افراد قبایل رعل و زکوان و غیره نیز به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمدند و تقاضای چند تن از اصحاب کردند. همراهان نیز به همراه آنان اعزام شوند. یکی از چشماندازهای تطبیق این دو روایت این است که شاید ابو برای عامری رئیس قبیله عامر نیز با اهل رعل و زکوان آمده و در جریان آنها با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم صحبت کرده است. به این ترتیب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در روایت تاریخی می‌فرمایند من به اهل نجد اعتماد ندارم، که در پاسخ می‌فرماید نگران نباشید، من به شما اطمینان می‌دهم که به یارانتان آسیبی نرسد. این نشان می‌دهد که اهل رعل و زکوان نیز با ابو برائه آمده بودند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به خاطر آنان نگران بودند. والله اعلم. به هر حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در سفر سال 4 هجری گروهی از اصحاب را به رهبری منذر بن عمر انصاری رضی الله عنه اعزام کردند که این افراد اکثرا از انصار بودند و جمعاً 70 نفر بودند و تقریباً همه آنها قاری قرآن بودند، یعنی به قرآن کریم مسلط بودند. در این رابطه یکی از نویسندگان می نویسد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در هر لحظه تنها آرزو می کردند که دین خدا بر جهان غالب شود و همه در دامان اسلام بیایند و بندگان خدای یگانه شوند، سعادت دنیا و آخرت را داشته باشند. به همین دلیل به مسئله تبلیغ دین اهمیت زیادی می دادند. برای این منظور از بکارگیری هر وسیله و حتی انجام بزرگترین فداکاری ها دریغ نمی کردند. از این رو با وجود احساس خطر از سوی اهالی فاسق و روستایی نجد بر خدا توکل کردند و با اعتماد به ابو برای گروه زیادی از اصحاب را به سوی او فرستادند. ایشان صرفاً برای انجام وظیفه تبلیغ اسلام و پیشبرد امر مبارک و نشر پیام اسلام این اقدامات را انجام دادند. به هر حال حضرت منذر بن عمر رضی الله عنه فرمانده لشکر در کنار مطلب سلمی راهنمای بنی سلیم عازم شد. چون به بئر المعون رسیدند خیمه‌های خود را برافراشتند و زیر نظر حضرت عمر بن امیه رضی الله عنه از کوه خارج شدند تا شترانشان را چرا دهند. همراه او حارس بن سیمه بود. ابن هشام نوشته است که منذر ابن محمد بود نه حارس. در رابطه با این سریه نامه ای از طرف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به امیر بن طفیل نوشته شده است. جزئیاتش این است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نامه ای در خطاب به امیر بن طفیل به گروهی از صحابه داد. او برادرزاده ابو برای عامر بن مالک و از متکبرترین رؤسای بنی عامر بود. داستان او از این قرار است که او در دلش از صحت ادعای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با خبر بود و به خوبی می‌دانست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به زودی پیروز خواهند شد و بر تمام سرزمین‌های عرب تسلط خواهند یافت. در این میان خواب می‌دید در خصوص حاکمیت خویش افکار شیطانی در ذهنش شکل گرفت که چرا نباید خودش پیش از این وارد معامله با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نشود. پس نزد او رفت و گفت من به شما اختیار می دهم که بر بادیه نشینان حکومت کنید و من بر شهر نشینان، یا پس از شما جانشینتان باشم، وگرنه با لشکری 1000 نفری و با اسب طلا و 1000 شتر غطفان با شما می جنگم. 3 شرط ارائه کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این خواسته های جاهلانه عامر بن طفیل را رد کردند. او هیچ کدام را قبول نکردند. بنابراین ناموفق برگشت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با توجه به واقعه بئر المعونه او را به اسلام دعوت کردند. از این رو برخی از اصحاب را با نامه‌ای که مخصوصاً خطاب به او بود فرستادند.
رهبر لشکر حضرت منذر بن عمر رضی الله عنه نامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را به حضرت حرام بن ملحان رضی الله عنه دادند و نزد امیر بن طفیل رئیس قبیله بنی عامر فرستادند. در رابطه با گرفتن این نامه توسط حضرت حرام بن ملحان رضی الله عنه آمده است که 2 نفر از اصحاب را با خود آورد که یکی از آنها لنگی در پا داشت. نام او کعب بن زید بود، در حالی که اکثریت سیره‌نویسان نامی از دیگر صحابه نیاوردند. با این حال در زیر باب سریه رجی در فتح الباری شرح صحیح البخاری در تفصیل این واقعه نوشته شده است که نام صحابه دیگر منذر بن محمد بوده است. در هر صورت هر 3 به راه افتادند. حضرت حرام رضی الله عنه از همان ابتدا به 2 تن از یارانش فرموده بود به من نزدیک باشید، من به سمت او خواهم رفت. اگر به من امنیت دهد همه چیز خوب است، اما اگر کشته شوم هر دوی شما باید به سوی یارانتان بازگردید. سپس بیباکانه نزد دشمن خدا عامر بن طفیل که با عده‌ای از قبیله بنی عامر نشسته بود رفت. حرام خطاب به همه آنها گفت آیا اگر نامه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را به شما برسانم به من امنیت می دهید؟ گفتند بله، ما به شما پناه می دهیم. حرام رضی الله عنه شروع به صحبت با آنها کرد. موسی بن عقبه نقل می کند که حرام در حال خواندن نامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود. در تاریخ طبری آمده است که حرام رضی الله عنه خطاب به آن اشخاص گفت ای اهل بئر المعونه، من به عنوان فرستاده پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزد شما آمدم. سوگند میخورم که معبودی جز الله نیست و محمد صلی الله علیه و آله و سلم بنده و فرستاده اوست. باید به خدا و رسولش ایمان بیاورید. این گفتگوی مبارک حرام رضی الله عنه زمانی رخ میداد که افراد حاضر در آنجا ذات فاسدشان را آشکار کردند. به یکی از مردانشان اشاره کردند که سریع پشت سر حرام رضی الله عنه ایستاد و با نیزه اش به او حمله کرد. در روایت دیگری آمده است که حرام نامه را گرفت و نزد امیر بن طفیل رفت، اما این ظالم حتی نامه را نخواند و به او حمله کرد و او را به شهادت رساند. با این حال وقتی مدتی گذشت و حرام برنگشت، مسلمانان به دنبال او رفتند. بعد از جلو رفتن با گردانی که برای حمله به آنها می آمد روبرو شدند. مسلمانان را محاصره کردند. تعداد دشمنان از آنها بیشتر بود. جنگ در گرفت و یاران پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به شهادت رسیدند. ذکر شهادت حضرت عامر بن فهیره رضی الله عنه در این سریه چنین است: او غلام آزاد شده حضرت ابوبکر رضی الله عنه بود. وی همچنین این افتخار را داشت که در کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت ابوبکر رضی الله عنه به مدینه هجرت کند. در بئر المعونه نیز که در آنجا مورد حمله قرار گرفتند شهید شد. وقتی حضرت عمر بن امیه زمری رضی الله عنه اسیر شد، عامر بن طفیل از آنها پرسید این کیست؟ عمر بن امیه با اشاره به یک کشته پاسخ داد که این عامر بن فهیره رضی الله عنه است. امیر بن طفیل گفت عامر بن فهیره رضی الله عنه را دیدم پس از شهادت پیکرش را به سوی آسمان بلند کردند. او در زمانی که هنوز مسلمان نشده بود شاهد این بود. به اندازه‌ای برانگیخته شد که دیدم بین آسمان ها و زمین است. سپس او را روی زمین گذاشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این خبر را دریافت کردند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خبر شهادتشان را به اصحاب دادند و فرمودند برادران شما شهید شدند و از پروردگار خود خواستند که به برادران ما در مورد ما بگویید که ما موجودیم، از تو راضی بودیم و تو از ما راضی بودی. این روایت در صحیح بخاری است. درباره این که چه کسی حضرت عامر بن فهیره رضی الله عنه را به شهادت رساند اختلاف است.
در برخی از روایات آمده است که عامر بن طفیل او را به شهادت رساند و در روایتی دیگر جبار بن سلمه او را به شهادت رساند. حضرت مسیح موعود رضی الله عنه با ذکر ماجرای شهادت حضرت عامر بن فهیره می نویسد: پس اسلام با شمشیر پیشرفت نکرد، بلکه با تعالیم عالی اخلاقی که در دلها رسوخ کرده بود و باعث تحول شگرف در اخلاق مردم شده بود شکوفا شد. یکی از اصحاب گفت که دلیل پذیرش اسلامش این بود که در میان کسانی که 70 غاری را خیانتکارانه به شهادت رساندند میهمان بود. هنگامی که آنها به مسلمانان حمله کردند، برخی از آنها از بالای تپه بالا رفتند و برخی دیگر آماده نبرد بودند. از آنجایی که تعداد دشمنان از مسلمانان غیر مسلح و بی‌دفاع بسیار بیشتر بود، بر مسلمانان چیره شدند و آنها را یکی یکی کشتند. در پایان تنها یک صحابی باقی ماند که در مهاجرت با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همراه ایشان بود و غلام آزاد شده حضرت ابوبکر رضی الله عنه بود که نامش امیر بن فهیره بود. بسیاری از دشمنان او را پایین آوردند و یکی از آنها نیزه ای را در سینه او فرو برد. با نفوذ نیزه خود به خود این جمله را بر زبان آورد: فزت و رب الکعبه، به پروردگار کعبه سوگند رستگار شدم. کسی که این واقعه را نقل می کند در آن زمان مسلمان نبود. او نقل می کند: وقتی این سخنان را شنیدم متحیر شدم. با خود فکر کردم که این مرد از همسر و فرزندانش دور است و در چنین مصیبتی است که نیزه‌ای در سینه‌اش فرو کردند. اما در حالی که در حال مرگ بود، تنها چیزی که به زبان آورد این بود: به پروردگار کعبه سوگند که رستگار شدم. آیا این شخص دیوانه نیست؟ از این رو از دیگران پرسیدم که چرا چنین سخنانی گفته است. پاسخ دادند: نمیدانی که این مسلمانان واقعا دیوانه هستند. وقتی در راه خدا میمیرند ایمان میآورند که خدا از آنها راضی است و به هدفشان رسیدند. میگوید این موضوع چنان بر من تأثیر گذاشت که تصمیم گرفتم برای مطالعه به مرکزشان بروم و مرکزشان را ببینم. از این رو به مدینه رسیدم و با شنیدن آن معارف اسلام را پذیرفتم. این اصحاب در مورد این حادثه اظهار داشتند که در این حادثه مردی با نیزه کشته شد. او از زادگاه و بستگان خود دور بود، اما سخنانی که از زبانش جاری شد این بود: فزت برب الکعبه، به پروردگار کعبه سوگند که رستگار شدم. او به جایی می رسید که کلمات فزت برب الکعبه، سوگند به پروردگار کعبه که رستگار شدم، گفته شد. از این رو حضرت مسیح موعود رضی الله عنه می نویسد که اسلام به خاطر زیبایی هایش گسترش یافت، نه با زور. در زمان شهادت حضرت عامر بن فهیره رضی الله عنه در روایات هر دو عبارت فزت برب الکعبه و فزت والله آمده است. این سخنان را سایر صحابه نیز بیان کردند. در این باره حضرت مسیح موعود رضی الله عنه می‌فرماید: با مطالعه تاریخ متوجه می‌شویم که اصحاب چنان وارد جنگ می‌شدند که گویی شهادت برایشان آرامش و رضایت می‌آورد. اگر در زمان جنگ به آنها دردی وارد می‌شد، آن را به وسیله‌ای برای آسایش می‌دانستند، نه درد. از این رو در طول روایات تاریخی نمونه‌های بیشماری را می‌یابیم که نشان می‌دهد اصحاب کشته شدن در راه خدا را مایه خرسندی می‌دانستند. مثلا حافظان قرآن که به قصد تبلیغ اسلام به قبیله‌ای به عربستان مرکزی فرستاده شدند، از جمله حرام بن ملحان رضی الله عنه بود. هنگامی که به دیدار عامر بن طفیل رئیس قبیله عامر رفت، بقیه هیئت همراه باقی ماندند. در ابتدا عامر بن طفیل و قبیلهش از روی نفاق آشکاراً از او استقبال کردند، اما همین که نشست و راحت شد و شروع به تبلیغ اسلام کرد، یک سنگدل به دوستش اشاره کرد و شخصی با نیزه از پشت
به حرام بن ملحان رضی الله عنه حمله کرد و او را به زمین زد. وقتی به زمین افتاد کلمات زیر روی لبانش بود: فزت برب الکعبه، یعنی سوگند به پروردگار کعبه، من به رستگاری رسیدم. سپس این افراد شرور اطرافیان باقی مانده را احاطه و به آنها حمله کردند. عامر بن فهیره رضی الله عنه غلام آزاد شده حضرت ابوبکر که در هجرت با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود نیز از جمله این اصحاب بود. در واقع قاتل او که بعداً اسلام را پذیرفت، دلیل پذیرش اسلامش این بود که وقتی عامر بن فهیره رضی الله عنه را کشت خود به خود گفت: فزت والله، یعنی به خدا قسم من به هدفم رسیدم. این حوادث ثابت می کند که مرگ به جای این که مایه غم یاران باشد مایه شادی بوده است. جبار بن سلمه، کسی که عامر بن فهیره را به شهادت رساند، بعداً اسلام را پذیرفت. وی بیان می کند: چیزی که مرا به سوی اسلام کشاند این بود که در روز بعثت نیزه ای را نشانه گرفتم و بین کتف عامر بن فهیره انداختم. دیدم نوک نیزه از سینه اش بیرون زده است. بلافاصله پس از آن شنیدم که گفت: فزت والله، به خدا سوگند من موفق شدم. این حرف بر گوشم افتاد و بر قلبم نقش بست. شروع به اندیشیدن در مورد معنای این کلمات کردم. او به چه نوع موفقیتی دست یافته بود، چون تازه او را کشته بودم. با این سردرگمی به دیدن مسلمانی به نام ضحاک بن سفیان کلبی رفتم. تمام ماجرا را برای او نقل کردم و از معنی این کلمات جویا شدم. او به من گفت که این موفقیت مربوط به رسیدن به بهشت است. با شنیدن این سخن گفتم: به خدا قسم او واقعا موفق شد. او مرا به پذیرش اسلام دعوت کرد و من هم اسلام را پذیرفتم. حضرت میرزا بشیر احمد صاحب رضی الله عنه در مورد سریه بئر المعونه می نویسد: وقتی این افراد به محلی به نام بئر المعونه رسیدند که به دلیل چاه آب به این نام نامیده شد، شخصی به نام حرام بن ملحان رضی الله عنه که عموی مادری انس بن مالک رضی الله عنه بود، با پیام اسلام به عامر بن طفیل که رئیس قبیله عامر و برادرزاده ابو برای عامری بود پیش رفت. بقیه اصحاب عقب ماندند. هنگامی که حرام بن ملحان رضی الله عنه به عنوان فرستاده پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به دیدار عامر بن طفیل و یارانش رسید، ابتدا از روی نفاق به گرمی از او استقبال کردند. اما پس از آن که کاملا نشست و آسوده شد و شروع به تبلیغ پیام اسلام کرده بود، چند نفر از آنها به شخصی اشاره کردند که این بیگناه را بزند. فرستاده با نیزه از پشت به او زد و او را همانجا به قتل رساند. در آن زمان سخنان زیر بر زبان حرام بن ملحان رضی الله عنه بود: الله اکبر، فزت و رب الکعبه، یعنی الله اکبر، سوگند به پروردگار کعبه که به هدفم رسیدم. عامر بن طفیل تنها به قتل این فرستاده پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بسنده نکرد. در واقع پس از آن مردم قبیله خود بنی عامر را تحریک کرد که به گروه باقی مانده مسلمانان نیز حمله کنند، اما آنها نپذیرفتند و گفتند که به دلیل ضمانت ابو برائه به مسلمانان حمله نمی کنند. پس از آن عامر بنی رعل و زکوان و اوسیه و غیره را از قبیله سلیم، یعنی همان قبایلی که به روایت بخاری به عنوان هیئت نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمده بودند، آنها را جمع آوری کرد و به این گروه کوچک و درمانده مسلمانان حمله کرد. مسلمانان وقتی دیدند این حیوانات خونخوار به سوی آنها می‌دوند، گفتند: ما با شما نزاع نداریم، ما فقط برای انجام یک تکلیف از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمده ایم، ما برای جنگ نیامده ایم. اما آنها گوش ندادند و همه را به قتل رساندند. این روش همیشه ظالمان بوده است. در مورد شهدای بئر المعونه آمده است:
اهل مغازی نظر دارند که در این سریه غیر از حضرت عمر بن امیه زمری و کعب بن زید همه اصحاب شهید شدند. حضرت کعب بن زید در روز بئر المعونه مجروح شد و در جنگ خندق از دنیا رفت و حضرت عمر بن امیه در حکومت معاویه از دنیا رفت. نام تمام همراهانی که برای این سریه رفته‌اند در کتب تاریخ و شرح حال ذکر نشده است، اما از اصحابی که شهید شدند تقریباً 29 نفر را ثبت کردند. وقتی این به صورت کتاب منتشر شد نامها در آنجا ثبت می شود. الان نمی گویم. 29 نام وجود دارد و بنابراین لیست طولانی است. از میان یارانی که در این سریه شرکت کردند 2 نفر از گروه جدا شدند تا شترهای خود را بچرانند، یعنی حضرت عمر بن امیه زمری و حضرت منذر بن محمد، یا به قول برخی مورخان حارث بن سیمه به جای منذر. آنها از دور به اردوگاه خود نگاه کردند و دسته‌هایی از پرندگان را دیدند که در هوا پرواز می‌کردند. این نشانه‌های بیابانی را به خوبی درک می‌کردند. آنها بلافاصله متوجه شدند که جنگی در حال وقوع است. هنگام بازگشت شاهد خونریزی کافران ظالم بودند. آن دو با دیدن این امر از دور با یکدیگر در مورد نحوه عمل خود مشورت کردند. یکی از آنها گفت باید فوراً از اینجا به مدینه فرار کنیم تا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را مطلع سازیم. اما دیگری مخالفت کرد و گفت من از جایی که فرمانده ما منذر ابن عمر در آنجا بود فرار نمی کنم. به این ترتیب فریب داد، جنگید و به شهادت رسید. در زندگی و سیرت خاتم الانبیا به این موضوع اشاره شده است. غیر از حضرت عمر بن امیه زمری، صحابی دیگری که لنگ بود نیز زنده ماند. نام او کعب بن زید بود. برخی از روایات حاکی از آن است که کافران حتی به او حمله کردند. او در حال همراهی با حضرت حرام بن ملحان بود که به شدت مجروح شد و کافران به گمانی که مرده است او را رها کردند. با این حال با وجود جراحت وحشیانه هنوز زندگی در او باقی مانده بود. او از میان اجساد یاران نجات یافت و زنده ماند تا در جنگ خندق به شهادت رسید. در مورد اسیر شدن حضرت عمر بن امیه نقل شده است که هنگام دستگیریش درباره قبیله‌اش سوال شد که او پاسخ داد که از بنی مدر است. در این هنگام امیر بن طفیل او را گرفت و موهای پیشانی او را کوتاه کرد. پس از آن او را از طرف مادرش که سوگند یاد کرده بود برده ای را آزاد کرد. اعراب وقتی اسیر می کردند موهای پیشانی کسانی را که می خواستند آزادشان کنند کوتاه می کردند. پس از آن عمر بن امیه از آنجا خارج شد و به مکان دارای سایه رسید و در آن آرام گرفت. در همین هنگام 2 نفر دیگر به آنجا آمدند و به حضرت عمر پیوستند. عمر پرسید که اینها چه کسانی هستند؟ در جواب گفتند که از بنی عامر هستند. در روایت دیگری آمده است که آنها ادعا کردند از بنی سلیم هستند. هر دو با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عهد بسته بودند که ایشان را حفظ کند. اما عمر بن امیه از این قرارداد بیخبر بود. عمر منتظر ماند تا آنها به خواب بروند. چون به خواب رفتند عمر هر دو را کشت. در آن زمان فقط به این فکر میکرد که با کشتن آنها انتقام اصحاب شهید شده را از بنی عامر گرفته است. پس از آن هنگامی که به محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمد و از ماجرا و کشته شدن آن 2 نفر خبر داد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند تو 2 نفر را کشته ای که باید برای آنها خون بها بدهیم. بدین ترتیب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دیه آنان را پرداخت کرد. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مورد قتل عام صحابه فرمودند این را ابو برائه انجام داده است. به همین دلیل است که من به فرستادن یارانم با او بسنده نکردم. احتمال میدادم که این قبایل به صحابه آسیب برسانند. حضرت ابو برائه وقتی متوجه شد که برادرزاده‌اش عامر بن طفیل حراست و امنیتش را زیر پا گذاشته است
بسیار اندوهگین شد و از نتیجه‌ای که بر اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شد نیز ناراحت شد. از این رو ربیعه پسر ابو برائه به عامر بن طفیل که پسر عموی او بود حمله کرد. ربیعه نیزه‌ای به عامر زد که در نتیجه ران او سوراخ شد و او از اسب به زمین افتاد. امیر فریاد زد و گفت اگر بمیرم خون من بر عهده ابو برائه است و اگر زنده بمانم به کار خودم رسیدگی می کنم. عامر بن طفیل پس از این حمله زنده ماند. دعای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود که به آن حضرت رسید و به طاعون مبتلا شد و در حالی که هنوز در حال کفر بود از دنیا رفت. به هر حال ابو برائه نیز در این امر طرف بود. او باید در ابتدا می آمد و آنها را متوقف می کرد. در مورد ابو برائه یا عامر بن مالک هر دو روایت موجود است. برخی از علما او را صحابی دانستند. مثلا در روایتی ابو برائه عامر بن مالک به همراه 25 نفر از قبایل بنی بکر و بنی جعفر نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رفتند و حضرت امیر بن مالک و ضحاک بن سفیان را به فرمانداری منصوب کردند. این روایت نشان می‌دهد که او بعداً مسلمان شد، در حالی که طبق برخی روایات ابو برائه مسلمان نشد. به هر حال روایات بر دو قسم است. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه در این باره می نویسد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و اصحابش کم و بیش در یک زمان از ماجرای رجیع و بئر المعونه خبردار شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از این حوادث به شدت اندوهگین شد تا جایی که در روایات نقل شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هرگز قبل و بعد از این حوادث به این شدت غمگین نبوده است. بیشک کشته شدن ناگهانی و خیانتکارانه حدود 80 نفر از صحابه، به ویژه اصحاب حافظ قرآن کریم که از طبقه فقیر و فداکار بودند، حتی با معیارهای آداب وحشیانه اتفاق کوچکی نبود. این خبر برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هیچ تفاوتی با از دست دادن 80 پسر نداشت، بلکه بیشتر از آن. دلیلش این است که برای یک انسان معنوی پیوندهای معنوی برای او بسیار عزیزتر از روابط دنیوی یک انسان دنیوی است. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از این حوادث تلخ غمگین شد، اما به هر حال اسلام صبر را می آموزد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با شنیدن این خبر فرمودند انا لله و انا الیه راجعون. پس از این سخن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چنین فرمودند این نتیجه عمل ابو برائه است، زیرا من از فرستادن این افراد بیزار بودم و از اهل نجد می ترسیدم. واقعه بئر المعونه و رجیع بیانگر شدت کینه و خصومتی است که قبایل عرب در دل خود نسبت به اسلام و پیروان اسلام داشتند، به حدی که حتی از آن خودداری نمی کردند. دروغ‌های نفرت انگیز، خیانت و فریب. علی رغم هوشیاری قابل توجه مسلمانان به دلیل حسن نیت نسبت به دیگران که از ویژگی‌های مؤمن است، گاه در دامشان گرفتار می‌شوند. اینها حافظ قرآن و نمازگزارانی بودند که شبها دعا می‌کردند و در گوشه‌ای از مسجد می‌نشستند و خدا را یاد می‌کردند. علاوه بر این آنها مردمی فقیر و گرسنه بودند که توسط این کافران ظالم به بهانه تعلیم دین از وطن خود بیرون رانده شدند و هنگامی که به عنوان مهمان به سرزمینشان رسیدند با سادگی به قتل رسیدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خیلی اندوهگین بودند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در آن زمان هیچ اقدام نظامی علیه این قاتلان خونسرد انجام نداد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از واقعه رجیع و بئر المعونه
1 ماه در نماز خود غنود کردند. در روایتی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در همان شب خبر دردناک بئر المعونه و رجیع را دریافت کرد. در هر دو حادثه اصحاب بر اثر خدعه و خیانت کشته شدند. در رجیع 10 نفر و در سریه بئر المعونه 70 نفر اصحاب بودند که از این تعداد فقط 2 نفر زنده ماندند. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درد و اندوه عمیقی را از واقعه بئر المعونه احساس می کند. حضرت انس رضی الله عنه در روایتی می فرماید هرگز ندیده است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم درباره چیزی اینقدر بیقرار باشند که نسبت به شهدای بئر المعونه بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 1 ماه تمام در ایام فجر قنوت می کردند و در آن رعل و ذکوان و بنی لحیان را لعن می کردند. حضرت انس بن مالک رضی الله عنه روایت می کند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 1 ماه بر قبایل رعل و ذکوان دعا خواندند. کلمات این دعا در صحیح مسلم چنین است: خدایا لعنت بر رعل و ذکوان و اوسیا که خدا و رسولش را نافرمانی کردند. خداوند قوم غفار را بیامرزد و قوم اسلم را حفظ کند. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه ضمن ذکر خبر حادثه رجیع و بئر المعونه از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می نویسد: پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از دریافت این خبر 30 روز پیاپی در حالت ایستاده در نماز صبح با گریه و زاری در پیشگاه خداوند متعال مناجات می کرد و قبایل رعل، ذکوان و بنی لحیان را به صورت جداگانه نام می برد با این کلمات: ای خدای ما، به ما رحم کن و دست دشمن اسلام را که بیرحمانه و سنگ دلانه خون مسلمانان بیگناه را میریزند به قصد پاک شدن دین تو باز دار. این واقعه سریه بئر المعونه بود. من پیوسته توجه همه را به دعا برای مردم فلسطین که تحت ستم هستند جلب می کنم. خداوند متعال اسباب نابودی ظالمان را به سرعت ایجاد کند. این مردم بیگناه مانند اصحاب کشته می شوند. آنها با فرستاده شدن به یک مکان و سپس به مکان دیگر فریب می خورند و در نهایت همان مکانها بمباران می شوند. خداوند متعال رحمتشان کند. همچنین برای وضعیت عمومی جهان دعا کنید، زیرا آنها به سمت ویرانی بزرگی می روند و علایم جنگ همچنان افزایش می یابد. خداوند متعال احمدی ها را در سرتاسر جهان از اثرات مضر جنگ و شرارت آن حفظ کند. همچنین به ویژه برای احمدی های مقیم پاکستان دعا کنید. در این روزها بار دیگر شرایطشان سخت‌تر می شود. خداوند متعال رحمت کند و آنان را از شر ستمگرانشان رهایی بخشد. पाकिस्तानी अहमदियों के लिए भी ख़ास तौर पर दुआ करें। आजकल फिर उनके लिए मुश्किलात बढ़ रही हैं। अल्लाह ताला रहम फरमाए और ज़ालिमों से उनको भी निजात दिलाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر